I'm fine thanks and you. I'm fine thank you and you. تا کی میخوای هی اینا رو بگی؟ تکراری نیست؟ با هم همراه باش تا بهت بگم به جا چی استفاده کنی. وقتی کسی ازت میپرسه how are you اگه حالت خوبه میتونی بگی good. Justice good. فقط همین good. خوبم. میتونی بگی I'm good. من خوبم. I'm good. I'm good. I'm good. I'm good. I'm good. خیلی حالت خوبه بگو I'm very good. I'm very good. خیلی خوبم. I'm very good. I'm very good. I'm very good. اگه هم که واقعا حالت خوبه به جای very really استفاده کن. I'm really good. من خیلی خوبم. I'm really good. I'm really good. I'm really good. یه وقتی هم ازت میپرسن how are you حالت چطوره میخوای بگی که بد نیستم. Not bad. Not bad. Not bad. Not bad. خب حالا نوبت شماست. How are you؟ زیر همین پست برای من بنویسید.